کاش میشد دفتر ناگفته ها را باز کرد تا مگر در وسعت دل شکوه را آغاز کرد. کاش میشد در خیابان زیر چتر همدلی لحظه های دل تپیدن را به عشق ابراز کرد. کاش میشد بارها مثل کبوترهای جلد راحت و آسوده دل تا هر کجا پرواز کرد. کاش میشد با ترانه زیر باران در سکوت در شروع هر ترنم سوز دل را ساز کرد. کاش میشد بارها بر موج دریا مثل قول جفت خود را در کنار برکه ها آواز کرد. کاش میشد از در دروازه قرآن گذشت، دیدن از رخسار ماه شهره شیراز کرد. کاش میشد در کنار باغ گل مثل نسیم روی زیبای عسل را با نوازش ناز کرد.